با سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم. نوید محمدزاده هستم با برنامه زنگ سلامت در خدمت شما. متاسفانه همونجور که یادتون هست سری پیش نتونستیم بر ورزش‌های قسمت ثبات کمر رو تموم بکنیم و مجبور شدیم این برنامه رو به قسمت بیماری کمر و ثبات کمر ادامه بدیم. به هر حال داشتم میگفتم که تو برنامه قبلی ناحیه کمر قسمت اصلی بدنه و تمام فشارها یا به طور مستقیم یا غیر مستقیم به قسمت کمر وارد میشن. به همین لحاظ تحقیقات زیادی ثابت کرده که تمام کسانی که کمردرد دارن در نهایت بایستی ثبات ناحیه کمر رو ببرن بالا. کسانی که میخوان پیشگیری بکنن از کمردرد بایستی ثبات ناحیه کمر رو ببرن بالا و کسانی هم که هیچ نه کمردردی دارن و نه کاری به پیشگیری هم نداشته باشیم، بازم شما نیاز دارین ثبات ناحیه کمرتون بالا باشه که بتونید زندگیتون رو راحت انجام بدین. ببینید شما به عنوان مثل یه لیوان آب وردارید، اگه دستتون رو شکمتون بذارید متوجه میشین که مایچه شکم اول شروع به کار میکنن قبل از اینکه دستتون بره بالا. یا راه رفتن، دستتون رو بزنید رو مایچه شکمتون، موقع راه رفتن متوجه میشین که این مایچه ها زودتر از پای شما حرکت میکنن. پس به همین دلیل چون قسمت پایین کمر مرکز جاذبه بدن و مرکز ثقل نیروهاست، باعث میشه که تمام نیروها به این ناحیه وارد بشن و چون تحت فشار هست به طور مداوم، خشکی مایچه ها و بافته بدن پیش میاد و در نهایت ایجاد بیماری میکنه. خیلی خب، قبل از اینکه این برنامه تموم بشه من میخوام اول ورزش‌ها رو نشون بدم و بعد برسیم به مسائل دیگه. اگه اتاق فرمان لطف کنن و این ورزش‌ها رو نشون بدن که من توضیحات لازم روش میدم. خیلی خب، همونجوری که اشاره میبینید، شما میبینید اول ناحیه کمر رو گرم میکنید و این میتونه در چرخش و حرکت در جهت‌های مختلف باشه. از چپ به راست میرید و اول میچرخونید کمر رو، بعد چپ به راست، بعد یکی بعدی دستاتون رو میارین به چپ و راست میچرخونید که تمام اینا رو میتونید با 2 تا 15 تا شروع بکنید و همیشه سعی کنید خوب نفس عمیق بدین تو، نفس عمیق بدین بیرون و هر وقت هم سر پا وای میستین اون قسمت پایین شکمتون رو باید بدین تو. همونجوری که تو برنامه قبلی اشاره کردم، ببینید ایشون الان مشخص شکمش ضعیفه و وقتی که شکم رو بده تو باعث میشه که قسمت پایین کمر ساپورت زیادی داده بشه. ورزش نرمش بعد، اینا نرمش در واقع میبینید به مفصل ناحیه کمر رو به عقب و جلو هم راست میکنید. اینا همه رو میتونید 2 تا 10 تا انجام بدید. یادتون باشه وقتی که این ورزش ها رو انجام میدین یا هر ورزشی، اون 2 3 تا حرکت اول رو خیلی نرم شروع کنید که فشار بیش از حدی به بدن نیاد و کم کم که 5 6 دفعه انجام میدین میبینید که شما بیشتر میتونین برین، بیشتر میتونین خمشین. ورزش بعدی که میبینید این شما رو بدن رو زمین دراز میکشید. اتاق فرمان متاسفانه من ویدیو رو نمیبینم. به هر حال رو زمین دراز میکشید، پاهاتون صافه، قشنگ دستاتون رو میذارین رو زانوهات و حرکت شکم رو انجام میدین که همون سی تاپ میگن. شما میتونید اینو 2 تا 15 تا انجام بدید و این باعث میشه که مایچه‌های شکم شما قوی بشه. و اگه نمیتونید یا مشکل دارید میتونید اینو 2 تا با 10 تا شروع کنید و در نهایت هی بیشتر کنید. ورزش بعدی رو در همین حالتی که دراز کشیدید شما پاهاتون رو به یه طرف میبرید و برای مایچه های بغل شکم تمرین میدید. 2 تا 15 تا اگه بتونید اینو انجام بدین، مایچه شما استقامت خوبی داره. ورزش بعدی، پاهاتون یکی یکی میاریم بالا و پایین بدون اینکه زمین بذارید. زانوتون باید صاف باشه. این خیلی کارهای خوبی میکنه. اول از همه هر وقت شما پاهاتون رو بیارین بالا در این حالت متوجه میشین که مایچه‌های شکمتون دارن کار میکنن. یکی بعدی برای مایچه‌های خم کننده رانه که
اونم به مایچه شکم وصله و در نهایت دوتاشون باید قوی بشن. مایچه بعدی شما دوتا پا رو با هم همونجوری که دیدیم میاریم بالا. خب ورزش بعدی رو میبینید که دوتا دست رو از چپ به راست و به طرف چپ و راست میبرید بدون اینکه زانوتون رو صاف کنید و اینم برای مایچه بغل شکم خیلی مفیده. ببینید وقتی شما راجع به ثبات کمر حرف میزنید یکی دوتا مایچه نیست که باید قوی بکنین، 10 مایچه هست که باید قوی بشه و تمام اینا رو توی یه جلسه باید شما بتونین انجام بدین که بتونین نتیجه بهتر رو بگیرید. ورزشی که اینجا میبینید پاها را یکی یکی میبرید بالا و پایین بدون اینکه پاتون به زمین بخوره و باسنتون هم بردیم بالا که خیلی ورزش خوبیه. کسایی که کمر درد شدید دارن اینا رو انجام ندن، میتونه براشون مضر باشه. ورزش بعدی همونجور که دراز کشیدید دوچرخه میزنید. اینو میتونین 2 دقیقه به جلو 2 دقیقه به عقب بزنید. ورزش خیلی خوبیه، هم برای مایچه شکم خوبه هم برای مایچه کمر. یکی بعدی یه دست و یه پا همزمان به حرکت در میان و این باز ورزشه که تمام مایچه‌های شکم و قسمت ناحیه کمر رو درگیر میکنه و مطمئن باشین شما 2 هفته که این ورزش ها رو انجام بدین، هفته 2-3 دفعه، اصلا انقدر کمر شما تحت اختیار شماست، انقدر راحت میتونید پاشین بشینید که بدون شک به این ورزش ها رو ادامه خواهید داد. یکی بعدی رو بغل دراز میکشید و پاتون رو در حالتی که زانوتون صافه به بالا و پایین میارین. ببینید همونجوری که من تو برنامه قبلی اشاره کردم وقتی راجع به ثبات کمر صحبت میکنیم فقط اون 4 تا مایچه شکم نیست که ثبات کمر رو بهتون میده. در واقع ثبات کمر تمام بدن از قسمت بالای زانو شروع میشه تا قسمت بالاتنه. خیلی بخش وسیع از مایچه ها و بافته بدن این ثبات رو بهتون میدن. هر کدوم از اینا ضعیف باشه شما دچار مشکل میشید. خب حرکت بعدی این بود که پا به جلو عقب می اومد و حالا میچرخونید یه چرخش خیلی بزرگ از چپ به راست و از راست به چپ که اینم مطمئن باشید که زانوتون رو صاف نگه میدارید و قشنگ به بغل دراز کشیدید و میتونید بالا و پایین ببرید با 2 تا 10 تا 2 تا 15 تا و هر 1-2 هفته یه 10% اضافه کنید به این ورزشاتون. یکی بعدی پلنک هست تو قسمت بغل که رو آرنجتون وای میسید و رو پاتون، در واقع زانو و کمر شما از زمین باید بیاد بالا. در این حالت اگه بخواین یکم مشکل ترش هم بکنید دستتون هم حرکت میدین قشنگ همونجور که تو فیلم داره میبینید. حتی اگه نمیتونین 5 ثانیه وایستین. شما امروز که 5 ثانیه در این حالت وایستین هفته دیگه راحت میتونین 10 ثانیه وایستین. قشنگ هر هفته 10 ثانیه 20 ثانیه بهش اضافه میکنین. یکی بعدی با باسنتون میبریم بالا و پایین و بعد میچرخیم به جلو و همین ورزش پلنکو از حالت جلو انجام میدین برای مایچه داخلی شکم. این حالت همونجوری که میبینین رو انگشت پاهاتون و آرنجاتون وایستادین و حالت پله. در واقع وقتی شما پل رو در نظر بگیرید نیروها به قسمت پایین پل وارد میشن. حتی خیلی از کمردردهای نسبتا شدید هم میتونن این ورزش رو انجام بدن بدون اینکه فشار زیادی به کمرشون وارد بشه. ولی همونجوری که گفتم باعث این کمردردها معاینه بشه، درمان اولیه انجام بشه و در مرحله آخره که این ورزش ها رو انجام بدین. در این حالت باز میتونید اول 1 دقیقه وایستید، بعد 2 تا 10 تا باسنتو ببرین بالا بیارین پایین که این باعث میشه نه تنها مایچه شکم شما قوی میشه، مایچه پاتون کار میکنه در حالت استاتیک که آیزومتریک اکسرسایز انجام میده. یکی بعدی میایین رو زانوها و دستاتون وای میسید و قشنگ یک دست چپو با پای راستتون میارید صاف میکنید. این هم ورزش خیلی خوبیه برای خیلی از کمردردها. این ورزش رو حتی در مرحله اول کمردرد هم میتونید به راحتی انجام بدید. بعد دست راست و پای چپ
هر کدوم از اینا رو میتونید 10 ثانیه 20 ثانیه نگه دارید. ببینید حتی همونجور که اشاره کردم اگه نمیتونید 2 ثانیه نگه دارید. مهم اینه که شما اون حرکت رو انجام بدید و در طی مدت 1-2 ماه این حرکت ها رو بیشتر و بیشتر کنید. یکی بعدی با میشینید رو زمین با پای باز، بعد یه وزنه 2-3 کیلویی میگیرین دستتون و قشنگ به چپ میرین و به راست قشنگ تا آخر این حرکت رو انجام بدین. اینم باز ورزش خیلی خوبیه. البته میگم اینا سنگینه، میتونید بدون وزنه انجام بدین در اولش، منتها باعث شما توانایی اینو داشته باشین که این ورزش ها رو انجام بدین. یکی بعدی در حالت ایستاده قشنگ وزنه‌ای به دستتون میگیرین و یک طرف بدن رو خم میکنین تا جایی که دستتون به جای زانو برسه و دوباره میایم به حالت معمولی. اینم برای مایچای بغل بدن خوبه. بعد طرف مقابل انجام بدین. خب طبیعیه که خب ببینید این ورزش ها هنوزم خیلی زیاده. ورزش بیشتری هست برای ثبات کمر که نمیخوام بیش از این وقت در اینجا بهش بذاریم. یه ورزش خیلی مفید دیگه هم که هست، من اینو دیدم تو زورخانه انجام میدادن قبلا. شما رو کمر دراز میکشید و پاهاتون حالت زانوهاتون خم میکنید. در واقع پاتون حالت کبرا داره، از قسمت ران و زانو پاتون خم شد در این حالت. بعد در این حالت قشنگ 2 تا پا رو میبریم به طرف چپ و به طرف راست که تو زورخانه دستا رو هم باش با میل و وزنه میبرم بالا و میارم پایین. ببینید یه نکته که من راجع به ثبات کمر اشاره بکنم، ورزش های چرخشی خیلی مهمن. ببینید اگه به تاریخ هم نگاه بکنید، تمام ورزشکاران باستانی یا زورخانه یا کشتیگیرا دلیلی که اینا اینقدر قویان برای اینکه روی حرکت چرخشی خوب کار میکنن. ما متاسفانه تو فعالیت روزانه و ورزش‌های اخیر جدید در واقع حرکت چرخشی خیلی کم داریم. تمام وسایل ورزشگاه ها طوری ساخته شدن که ماچ‌های مستقیم و عقب جلو کار میکنه. یا مثلا شما ورزش‌های دیگه انجام میدین، اکثر فعالیت ها و ورزش ها مایچه های خم کننده و راست کننده را درگیر میکنه، در صورتی که حرکت های چرخشی خیلی مفیدن و اگه میخواین ثبات کمرتون خوب بشه بایستی رو حرکت های چرخشی خیلی تمرکز کنید و در نهایت که این ورزش ها رو 1-2 ماه انجام بدین متوجه میشین که شما اون شخص 2 ماه پیش نیستید. کمرتون خیلی قوی شده و خیلی خوب میتونه در هر کاری که لازم داشته باشین کمکتون کنه. یکی بعدی 2 تا وزنه کوچک میگیرین دستتون، قشنگ یه پاتون رو یکم جلوتر از یکی دیگه میذارید، خیلی راحت حالت این که مشت بزنید در حالت باکس منتها با یه وزنه خیلی کوچک تو دستتون. اینم ورزش خیلی خوبیه. داشتم میگفتم که حرکت چرخشی خیلی مفیدن. ببینید شما همونجوری اشاره کردم به کشتیگیرا، باکسرها یا کسایی که تنیس بازی میکنن، کسایی که ورزشایی که چرخش تو کمر زیاده، اینا خیلی ثبات کمر خوبی دارن. ورزش زورخانه خیلی رو چرخشی کار میکنه و هر کسی حرکت چرخشی رو خوب انجام بده مطمئناً پیشگیری میکنه از خیلی از بیماری ها. خب یکی بعدی حالت ایستادن رو نشون میده که قشنگ بایستی شکمتون تو باشه و این ورزش بایستی با 2 نفره انجام بدین که یه نفر یه شونتون رو میگیره با یه دستتون و در حالت برعکس شما میچرخونید کمر رو که یه نوع آیزومتریک ترینینگ در واقع، بدون اینکه حرکت بدین حرکت کامل انجام بشه شما به مایچه مقاومت مایچه رو میبرین بالا. خب ببینید حالا طرف بعدی رو قشنگ با این دست چپ هم من مقاومت میکنم، با دست دیگه هم میکشم به این ور و طرفی که ورزش هم انجام میده باید بتونه کمرش رو بچرخونه به 2 جهت مختلف که اینا رو با 10 ثانیه میتونه فیزیوتراپیست شما شروع بکنه و ادامه بده. و همونجور که گفتم فیزیوتراپی یه شاخه‌ای از علم پزشکی که بر مبنای شرایط بدنی شما، شرایط کاری شما، شرایط روحی شما، شرایط خانوادگی شما یه برنامه مدونی میچینه و شما رو تا آخر بهبودی هدایت میکنه. در آخر یه سری ورزش کششی باید انجام بدیم. همونجوری که میبینید قشنگ دستا رو میبریم بالا، به 2 طرف
میکشید و هر موقعی که کشش انجام میدین یادتون باشه که حداقل 20 ثانیه نگه دارید تا اون اسید لاکتیک مایچه خالی بشه و شما با نفسهای عمیقی که میکشید موقع کششی خیلی کمک خوبی به بدنتون میکنید و خیلی اثرات منفی و که باعث درد و اینا میشه از مایچه بیرون میارید. یکی بعدی کشش مایچه های بغل و شونه است که انجام میدید و در اینجا اشاره میکنیم به یه سری کشش های دیگه که شما نیاز داریم بعد ورزش انجام بدین. قشنگ یه دستتون از پشت میگیرید و با دست دیگه آرنجتون رو به طرف مقابل میکشید در حالی که گردن شما به جهت مخالف میره و این هم تمام مایچه ها و تاندونه های چرخشی شونه شما رو کش میاره و گردن و قسمت های مختلف بدن. پس نتیجه گیری که میخوام بکنم اینه که شما بعد بدن رو اول گرم کنید با یه سری حرکات چرخشی و 2-3 دقیقه راه رفتن یا دویدن، بعد ورزشاتون رو انجام بدین و در آخر دوباره بدنتون رو به حالت طبیعی برمیگردونید با کشش های خوبی که انجام میدین. و اگه کسی که به عنوان مثال سری پیش اشاره کردیم مایچه پشت پاش کوتاهه و نمیتونه بیشتر از زانو خم بشه، هیچ نگران نباشین. شما هر دفعه که این مایچه رو ورزش بدین کش بیارین متوجه میشین که 2 سانت 3 سانت بیشتر میرسین به پایین و در نهایت که اینا رو تکرار بکنین بعد 2 هفته میبینین که کسی که نمیتونست دستشو به زانوش برسونه حالا دستشو به زمین میرسونه. پس ورزش چیزی که میخوام بگم نتیجه میده، این ثابت شده، تحقیقات زیادی انجام شده، نه تنها بیماری رو خوب میکنه بلکه اثرات خیلی زیاد خوبی برای بدن داره که در قسمت‌های بعدی راجع به ورزش برنامه مختلفی خواهیم گذاشت و تمام اینا رو من توضیح میدم. منتها راجع به کمردرد که برگردیم، نکات جمع‌بندی من در اینجا بکنم اینه که ببینید کمر بایستی اون حالت حرکت و انعطاف پذیری کامل مفاصل و بافتای ناحیه کمر رو داشته باشه. حالا مایچه پشت پاست، مایچه باسن، مایچه شکم، مایچه خود ستون فقراته که شما بتونید راحت این کارا رو انجام بدین و برآیند نیروهایی که به کمرتون وارد میشه باعث بیماری نشه. خیلی خب، فکر میکنم به اندازه کافی برای کمردردها و چجوری نگه داشتن مدیریت ناحیه کمر صحبت کردیم. در اینجا میخوام یک بحث و اشاره داشته باشم به یک قسمت دیگه از علم پزشکی و در واقع رفتار پزشکی. این روزا همونجوری که میبینید حرف و حدیث زیادی هست راجع به سریال در حاشیه. من با سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با برنامه زنگ سلامت در خدمت شما. متاسفانه همونجور که یادتون هست سری پیش نتونستیم بر ورزش‌های قسمت ثبات کمر رو تموم بکنیم و مجبور شدیم این برنامه رو به قسمت بیماری کمر و ثبات کمر ادامه بدیم. به هر حال داشتم میگفتم که تو برنامه قبلی ناحیه کمر قسمت اصلی بدنه و تمام فشارها یا به طور مستقیم یا غیر مستقیم به قسمت کمر وارد میشن. به همین لحاظ تحقیقات زیادی ثابت کرده که تمام کسانی که کمردرد دارن در نهایت باعث ثبات ناحیه کمر رو ببرن بالا. کسانی که میخوان پیشگیری بکنن از کمردرد باعث ثبات ناحیه کمر رو ببرن بالا و کسانی هم که هیچ نه کمردردی دارن و نه کاری به پیشگیری هم نداشته باشیم، بازم شما نیاز دارین ثبات ناحیه کمرتون بالا باشه که بتونید زندگیتون رو راحت انجام بدین. ببینید شما به عنوان مثل یه لیوان آب وردارید،
اگه دستتون رو شکمتون بذارید متوجه میشین که این مایچه شکم اول شروع به کار میکنن قبل از اینکه دستتون بره بالا. یا راه رفتن، دستتون رو بزنید رو مایچه شکمتون، موقع راه رفتن متوجه میشین که این مایچه ها زودتر از پای شما حرکت میکنن. پس به همین دلیل چون قسمت پایین کمر مرکز جاذبه بدن و مرکز ثقل نیروهاست، باعث میشه که تمام نیروها به این ناحیه وارد بشن و چون تحت فشار هست به طور مداوم، خشکی مایچه ها و بافته بدن پیش میاد و در نهایت ایجاد بیماری میکنه. با سلام و درود گرم به شما بینندگان محترم، نوید محمدزاده هستم با برنامه زنگ سلامت در خدمت شما. متاسفانه همونجور که یادتون هست سری پیش نتونستیم بر ورزش‌های قسمت ثبات کمر رو تموم بکنیم و مجبور شدیم این برنامه رو به قسمت بیماری کمر و ثبات کمر ادامه بدیم. به هر حال داشتم میگفتم که تو برنامه قبلی ناحیه کمر قسمت اصلی بدنه و تمام فشارها یا به طور مستقیم یا غیر مستقیم به قسمت کمر وارد میشن. به همین لحاظ تحقیقات زیادی ثابت کرده که تمام کسانی که کمردرد دارن در نهایت باعث ثبات ناحیه کمر رو ببرن بالا. کسانی که میخوان پیشگیری بکنن از کمردرد باعث ثبات ناحیه کمر رو ببرن بالا و کسانی هم که هیچ نه کمردردی دارن و نه کاری به پیشگیری هم نداشته باشیم، بازم شما نیاز دارین ثبات ناحیه کمرتون بالا باشه که بتونید زندگیتون رو راحت انجام بدین. ببینید شما به عنوان مثل یه لیوان آب وردارید، اگه دستتون رو شکمتون بذارید